عزیزم سلام، وقتتون بخیر. فرخ میرزاد هستم، معمار و مجری ساخت ویلا در شمال. ویلایی که پشت سر من مشاهده میکنید یک ویلای بازسازی شده هست که حاصل 4 ماه تلاش مجموعه ما هست. زمانی که کارفرما برای بازسازی این ویلا به ما ارجاع کرد، در وهله اول اومدیم نیازسنجی کردیم و خواسته های کارفرما رو شنیدیم. بعدش اومدیم طراحی کردیم و برآورد هزینه کردیم برای ایشون و در مرحله آخر اومدیم مرحله اجرا رو شروع کردیم. در تصویر میبینید وضع موجود این ویلا یک نمای کلاسیک با ستون‌های رومی بوده و متریال‌های فرسوده‌ای داشته. خواسته های کارفرما این بودی که فضاهای داخلی از استاندارد و ابعاد و اندازه‌های بزرگتری برخوردار باشه. به علاوه این که تراسش کوچیک بوده و یک تراس بزرگتر در نظر گرفتیم برای استفاده از چشمانداز روبرو. همچنین کارفرما یک نمای مدرن با بازشوهای بلند و قدی دوست داشتن برای برخورداری از نور طبیعی. مطلب بعدی که خواسته کارفرما این بوده که متریال کل ساختمان عوض بشه و در واقع یک لباس جدیدتری به تن کنیم. و همونطوری که نما رو تغییر دادیم سعی کردیم متریال‌های داخل رو هم با توجه به قانونی بیرون عوض کنیم. در ادامه پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبل و بعد این ویلا رو حتما مشاهده کنید. تو حالت بعدی کلا لباس این ساختمان عوض میشه، چون برای شما هزینه برای نما کنید خواستیم یه شکل دیگه از نمای ساختمان ببینید. توی حالت بعدی کار به شکل مدرن تغییر میکنه، یعنی شما عملا دیگه این سرستون‌ها، این سنتوری‌ها، این مثلثی‌ها رو دیگه کاملا حذف میشه و تبدیل میشه به خطای صاف و مدرن. مثلا مثال میزنم توی سقف مدرن دیگه این نردهای ریلیوی دیگه دیده نمیشه و حالا یا با فلز کار میشه نرده ها به صورت خطی یا نرده های شیشه‌ای استفاده میشه. راجع به بازسازی هر ویلایی باید مورد توجه قرار بدید. اول طراحی درست، دوم تهیه زمانبندی هر پروژه و سوم تهیه برآورد هزینه پروژه. بعدی نظم و مرتب بودن کارگاه و مطلب آخر جلب رضایت همسایگان است که این ویدیو بازسازی مورد توجه و عنایتتون قرار گرفته باشه. چنانکه اگر پروژه بازسازی داشتید با شماره که زیر درد میشه تماس حاصل کنید تا بتونید خدمتتون باشیم. امیدوارم ویلایی بسازید که همیشه تصویرش رو تو ذهنتون داشتید. بهترین ها سهمتون باشه.